امشب در 24 تشدید رویارویی تهران و واشنگتن بر سر تنگه هرمز. وزیر جنگ آمریکا میگه محاصره دریایی ایران هر قدر لازم باشه ادامه پیدا میکنه. عراقچی گفته ایالات متحده باز دچار اشتباه محاسباتی شده. عمر چند ساعته بنزین 87,000 تومانی در میانه کمبود سوخت در ایران. مقامات کرمان طرح آزمایشی رو متوقف کردند. و واکنش‌ها به حکم سنگین یک عکاس خبری در ایران. فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران میگه محکومیت 15 ساله یلدا معیری سطح تازه‌ای از سرکوبه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر جنگ آمریکا ساعتی پیش گفت ارتش این کشور میتونه محاصره بنادر ایران رو تا هر زمانی که لازم باشه حفظ کنه، چرا که کشتی‌ها به صورت چرخشی جایگزین میشن. این در شرایطیه که عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در شبکه اجتماعی اکس نوشته جنگ علیه ایران نمونه ای از اشتباهات محاسباتی واشنگتن بوده و حالا آمریکا درباره تنگه هرمز در حال ارتکاب اشتباهی بزرگتره. همزمان قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا هم گزارش آمریکا درباره عبور و مرور عادی شناورها از این تنگه رو نادرست دونسته. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، دوباره الفاظ داره تند میشه، به نظر شبیه آرامش پیش از طوفانه. همینطور از سمت جمهوری اسلامی این تندی رو داریم میبینیم. هشدار دارن میدن که در رابطه با تنگه هرمز همون خطایی که در آغاز جنگ علیه جمهوری اسلامی انجام دادن رو تکرار نکنن. این در حالیه که از سمت ایالات متحده ما یک تحرک مهمی که داریم در حوزه تنگه هرمز همین جایگزینی ناو هواپیمابر لینکلن هست. در روزهای گذشته گزارش‌هایی اینجا و آنجا منتشر شده بود که طولانی شده مأموریت این ناو و برخی از خدمه نزدیک به 5000 سرباز آمریکایی سوار هستند بر این ناو هواپیمابر. برای اینها مسائلی پیش آمده، مدت زمان طولانی شده و قرار هست که این جایگزین بشه. حالا این به شکل رسمی از سمت پنتاگون فرداد اعلام نشده، ولی خبری است که وال استریت ژورنال به نقل از منابع آگاهی که مرتبط هستند با پنتاگون منتشر کرده و آقای هکست وزیر جنگ هم امروز صحبت‌هایی که کرده مشخصا در رابطه با تنگه هرمز برمیگرده به این اقدامات چرخشی، به اینکه جایگزین بکنند اون نیروهایی که الان در منطقه دارن، اون تجهیزاتی که دارن با تجهیزات تازه نفستر، نوتر و اینکه امکاناتشون به نحوی باشه که بتونن برای طولانی مدت ادامه بدن حضورشون رو اونجا. ما الان به خاطر محاصره در ایالات متحده از یک جنگ فعال میتونیم صحبت بکنیم. در همین هفته ما شاهد شلیک موشک از روی یکی از هلیکوپترهای ارتش آمریکا به سمت یک شناور بودیم با پرچم پاناما. جنگ فعال هست اونجا، ولی حضور لینکلن به این خاطر که از ژانویه مستقر شده بود در خاورمیانه، از نوامبر مأموریت خودش رو آغاز کرده بود، خیلی طولانی شده و گزارش‌های می‌آمد که مثلا دستمال تمام شده، خمیردندان تمام شده، خدمه دچار دریازدگی شدن. در 200 روز گذشته اینها هیچ جا پهلو نگرفته کشتیشون و به همین خاطر بودن روی سطح آب در این مدت طولانی مسائل و مشکلاتی رو به وجود آورده. هرچند که پنتاگون به شکل رسمی پاسخی نداده به این سوالات که آیا مسائل این چنینی وجود داره یا نه، ولی رسانه‌های دیگر که اخبار نیروهای دریایی آمریکا را رصد می‌کنند گفته بودند مثلا چند نفر از خدمه می‌خواستن خودشون رو به آب بیاندازند. این اخبار در 10 روز گذشته مخابره شده بود. حالا وال استریت ژورنال میگه قرار لینکلن بره و ناوگروه هواپیمابر واشنگتن، جورج واشنگتن قرار وارد منطقه بشه. در هفته‌های گذشته در شرق دور بوده، از تنگه مالاکا داره عبور میکنه، داره میاد به سمت خاورمیانه، بیاد برسه لینکلن اونجا رو ترک خواهد کرد. این به این معناست که این محاصره دریایی ادامه پیدا خواهد کرد. جمهوری اسلامی داره هشدار میده، میگه این یک اشتباه استراتژیکه، ولی آمریکا داره مهره‌های خودش رو تغییر میده، ادامه خواهد داد. محاصره دریایی رو ما در روزهای گذشته هم که با هم صحبت کردیم گفتیم که در روز یک شنبه آقای
ترامپ در مصاحبه‌ای که با اکسیوس کرده بود از یک استراتژی تازه صحبت کرده بود و اون استراتژی لوکی بودنه، یعنی بدون جلب توجه ادامه اون چیزی که الان داره انجام میده، همون محاصره دریایی. معتقده که این محاصره میتونه فشار اقتصادی رو بیشتر بکنه. نوشته بود اون چیزی که برای جمهوری اسلامی باقی مانده الان رسانه‌های جعلی است و تورم 300%. منتظر ببینین تورم با جمهوری اسلامی چه خواهد کرد. برای این انتظار باید در تنگه هرمز به لحاظ نظامی آماده باشن. این یک بخشی از اون استراتژیشونه. چیز دیگری که سنتکام ساعت پیش اعلام کرد به راه انداختن یک اسکادران جدید از مجموعه پهپادها و شهپادهاست. یعنی پرنده های که کنترل از راه دور میشن، چه در فراز آسمان حالا پرنده، چه شهپاد، هم روی سطح آب هم زیر آب. یعنی در این سه حوزه ایالات متحده داره یک اسکادرانی تشکیل میده. فقط هم صرفا متعلق به ایالات متحده این تجهیزات نخواهند بود، بلکه از ملیت‌های دیگر، از کشورهای منطقه عرب حاشیه خلیج فارس سنتکام داره دعوت میکنه که بپیوندن. اسمشو دارن میذارن اسکادران فالکون استرایک. چند ماه قبل یک چیز مشابهی رو تشکیل داده بودند و اون انگار که نسخه آزمایشی این چیزی بود که الان پخته تر داره اجرایی میشه. هرچند که میگم نسخه آزمایشی، ولی از اون در عملیات خشم حماسی فرداد استفاده کرده بودن، یعنی نسخه آزمایشی نمونده بود و الان این یک تمهید دیگه است علاوه بر آوردن جورج واشنگتن. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. همکار دیگرم کامبیز توانا هم از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. کامبیز، به نظر میرسه که با این ادامه محاصره دریایی به شکلی ایالات متحده گلوی جمهوری اسلامی رو داره دست کم اقتصادی فشار میده، ولی در موارد گذشته دیدیم درسته که ممکنه تنفس برای اونها دشوار باشه ولی دستشون همچنان تا اندازه باز هست. بعضی اوقات وقتی به استیصال افتادن شروع کردن به حمله به منافع آمریکا و متحدانش در منطقه. دستشون همچنان تا اندازه باز هست. بعضی اوقات وقتی به استیصال افتادن شروع کردن به حمله به منافع آمریکا و متحدانش. فرداد، خب نمیدونم صدای منو میشنوید یا نه، ولی بحثی که ما داشتیم و سمیرا هم بهش اشاره کرد، این کارگروه جدیدی که سنتکام گذاشته خودش یک پیام جدی هست. پیامش هم اینه که هر قدر که ایران داره سعی میکنه که بگه ما جنگمون نامتقارن هست و داریم به اون شکل غیر متعارف داریم با فشار آمریکا مقابله میکنیم، ولی از یه طرف آمریکا میگه اگر همچین چیزی رو فکر میکنین که میشه اجراش کرد، ما هم سعی میکنیم از جنگ متقارن و متعارف بیایم بیرون و اون رو ببریم به سمت نامتقارن، برای اینکه این قضیه اینکه حتی پهپادایی هم که دارن استفاده میکنن پهپادای یک طرفه است، یعنی حتی مشابه همون تقریبا کاری است که ایران یا گروه نیابتیش دارن انجام میدن. ولی باید دو تا چیز رو این وسط در نظر داشت. یکی این که چیزی که بین اتفاق افتاده در حال ایران و آمریکا اینه که چقدر هر کدوم از این گزینه‌هایی که این دوتا دارن رو میشه همینجوری نگهش داشت بدون اینکه از یک حدی فراتر یا پایینتر بیه و در این حال هر کسی برای خودش بتونه در یک مقطعی اعلام پیروزی بکنه. مشکل این سیاست یا استراتژی فعلی اینه که احتمال خطا توش بالاست، چون با هر گونه شلیک یا حمله‌ای ممکنه همه چی به هم بخوره، ولی حداقل همونجوری که سمیرا هم گفت میشه مشخص کرد فهمید که این محاصره دریایی که آمریکا گذاشته قرار نیست تکون بخوره و قرار نیست جایی بره. از اون طرف هم اگر از روز گذشته تا الان اخبار حوزه انرژی و بنزین رو در ایران دنبال کردین، هرچند ما به طور دقیق از مقاطع جمهوری اسلامی نمیگیریم که تاثیر محاصره دریایی چی هست، ولی قشنگ مشخصه که یک فشاری اونجا داره اتفاق میفته. یه مسئله دیگه هم که مطرح شد
فرداد باید گفت گزارش‌های زیادی توی همین واشنگتن توی آمریکا منتشر میشه در مورد اینکه ذخایر تسلیحاتی آمریکا احیانا ممکنه با مشکل داشته باشه یا کم شده باشه، ولی از اون طرف ما هیچ گزارشی نداریم که تو ایران چه اتفاقی افتاده. به هر حال اونجا هم حتما یه سری ذخایر چه در حوزه نفت چه در حوزه تسلیحات داره استفاده میشه و به احتمال زیاد همین اثر مقابل رو اونجا هم گذاشته. چیزی که مشخصا میشه گفت در حال اتفاق افتادن این هست که آمریکا تصمیم گرفته در حال حاضر محاصره دریایی رو نگه داره، همونجور که سمیرا گفت لوکی ادامش بدن و از یه طرف بذارن که ببینن اتفاقی که میفته اینه که ایران در مقابلش چجوری جواب میده. بحث جواب ایران هم از این نظر مسئله است که آمریکا درست سعی میکنه به انواع مختلف یا غیر مستقیم یا مستقیم یا از راه میانجی ها با جمهوری اسلامی ایران مذاکره داشته باشه یا حتی به یه توافقی برسه، ولی از یه طرف اون دسته‌ای که در داخل ایران ممکنه به هر لحظه به هر دلیلی از شرایط ناراضی باشه میتونه با یه شلیک خیلی معمولی پهپاد همه چی رو به هم بریزه. بیشتر وضعیت فعلی و محاصره‌ای که آمریکا در حال محاصره دریایی که آمریکا گذاشته باعث میشه که این جنگ تصمیم گیری و فشار بره به سمت ایران. از اون طرف ایران فکر میکنه که هر چقدر به انتخابات ماه نوامبر یا فشار روی قیمت‌های بازار نفتی بیاد، این اتفاق آمریکا مجبور میشه به قول معروف رها کنه و بذاره کنار. بعد از یه طرف هم میشه گفتش که از حداقل با حرکت ناو دریایی جورج واشنگتن به سمت منطقه میشه گفت فکر به این مشخص نیستش که آمریکا اتفاقا همچین طرحی داشته باشه و میشه گفت حتی یکی از کارشناسایی که من باز امروز صحبت می‌کردم اینجا میگفتش که من خوشبین نیستم که این وضعیتی که بین ایران و آمریکاست تا قبل از ماه نوامبر حل بشه و این به درازا خواهد کشید. حالا خواهیم دید که در روزها و هفته آینده چه خواهد شد، ولی آرایش نظامی نشون میده که آمریکا حاضر نیست محاصره دریایی که به این نتیجه رسیده که ارزشمندترین ابزاری هست که در حال حاضر داره اونو بخواد کنار بذاره. فرداد. ممنونم از تو کامبیز توانا، همکارم از استودیو دیگر ما در واشنگتن. در تهران محمد مخبر مشاور مجتبی خامنه‌ای میگه راهبرد قطعی رهبر جمهوری اسلامی اینه که اگر تهران به خواسته هاش نرسه جنگ حالت تهاجمی پیدا کنه. به گفته مخبر اجرای این راهبرد معادلات قدرت در جهان رو دگرگون میکنه و اونو به عنوان پایدارترین نظم تازه منطقه میدونه. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، به نظرتون رجزخوانیه یا واقعا یک چنین تصویری از جهان داره؟ درود بیکران. تا حدی میشه گفتش که رجزخوانیه، تا حدی اینه که جمهوری اسلامی به این نتیجه رسیده که آمریکا میخواد کارش رو تموم بکنه. برای همینه که شما میبینید مذاکرات رو شرکن سفکن را میندازن، چون اونها خودشون شرایط خودشون رو بهتر میدونن و میدونن که آمریکا وقتی که اینقدر قوی وارد میدون شده، اتفاقاتی که در ماه‌های اخیر به وجود آمده، خب این شانس رو احتمالا نمیخواد دست بده آمریکا که جمهوری اسلامی رو در شاید میشه گفت ضعیف‌ترین حالت خودش هست، ولی خب اون برم داره میگه یک نظم جدید. یه جایش واقعا باید بگیم راست میگه. اگر جمهوری اسلامی از این جنگ سالم در بیاد به هر شکلی، خب حتما او فضاش خیلی با قبل فرق میکنه و حتما دیگه اون جمهوری اسلامی خیلی غیر قابل کنترل تره. اینو اسرائیل هم میدونه، اینو آمریکا هم میدونه، اینو کشورهای منطقه هم میدونن. اونها میدونن که اگر این جمهوری اسلامی بمونه و بعدش حالا به هر شکلی از این فضا سالم در بیاد، خب شرایط خیلی سخت میشه. برای همین جمهوری اسلامی اینجا داره فکر میکنه که خب من به جای اینکه بشینم تا بیان مثلا کارم رو تموم بکنن، من یه کاری بکنم، من بخوام مثلا ضربه اول رو بزنم تا اینکه بخوام ضربه دومی پاسخ بدم. اما باید ببینیم که آیا واقعا شرایط این رو داره، این رو میتونه که جمهوری اسلامی تهاجمی بکنه. اینی که میخواد
میخواد. من میگم قسمتش رجزخوانی نیست، اما اینه که ابزار این کار رو داشته باشه نه، نداره. شما همین الانش توی خبرها و توی موضوع بنزین، خب اون تجربیش رو هم نتونست تموم بکنه. کسری بودجه وحشتناک وجود داره، محاصره هر روز داره عمیق‌تر میشه. کشور 80-90 میلیونی، جمهوری اسلامی به نظرم میخواد ولی ابزارش رو نداره. چرا میگید ابزارش رو نداره؟ مگه تا همینجا هم به این نزدیک 11 کشور حمله کرد با همین توان محدودش نبود، با همین برنامه موشکی و پهپادیش نبود؟ خب اگر اینو شدت ببخشه بازم میشه برنامه تهاجمی. نه، ابزار رو که من میگم فقط ابزار جنگ نیست. اولش که کاری رو کرده آمریکا، این وقتی که جنگ توی فضای بعد از کشته شدن علی خامنه‌ای، یک فضای جنگی یا فضای احساساتی، جمهوری اسلامی با هر چی که در دستش داشت حمله کرد. خیلی چیزها جدید بود برای خیلی از کشورها، آمادگیش رو نداشتن. تنگه هرمز رو کسی آمادهش نبود، اما امروز اون روز نیست. اولا اینکه خب یک مقداری اون فضای جنگی از خود، یعنی فضای احساسی از خود مسئولین نظام دور شده. مثل کسی که تازه از یه حادثه در میاد، آمریکا خواسته که اونها بفهمن با چی روبرو شدن. نکته اولینه. نکته دوم اینه که کشورهای منطقه هم یا همه ابزار دیگه رفتن به سمتی که بتونن به قول معروف یه کاری جلوی جمهوری اسلامی رو بگیرن. شما ببینید مثلا خب به سمت امارات 2700 تا موشک میزنه، چند تاش میتونه بخوره؟ روابط زیادی که با اسرائیل، کشورهایی که با اسرائیل مشکل داشتن، امروز پیدا و پنهان در کنار جمهوری اسلامی، در کنار اسرائیل وای میسن در مقابل جمهوری اسلامی. تنگه هرمز، هر روز جمهوری اسلامی داره اعلام میکنه من تنگه هرمز رو بستم، ولی داره حداقل 8-9 تا کشتی رد میشه با ترانسپورت روشن. حالا چند تاشون خاموشه مشخص نیست. اما ابزاری که من بیشتر ازش صحبت میکنم، ابزار اینه که جنگ فقط موشک و پهپاد نیست. جنگ آستانه اینه که تو بتونی ضربه گیر باشی، بتونی ضربه ها رو تحمل بکنی، شما اقتصادت بتونه ضربه ها رو تحمل بکنه، شما بتونی صنعتت یا حداقل بخوایم بگیم که آب و دون مردم، آب و دون خیلی چیزها بتونه برقرار باشه. خب جمهوری اسلامی الان تو جاهای مختلف برق، چیزهای مختلف مشکل داره، مشکل اقتصادی است. خب همه اینها رو نگاه می‌کنیم، این هم بذاریم کنار. الان واقعا شما در جمهوری اسلامی یک اتحاد نمی‌بینی، یعنی واقعا میشه دید که یک شکاف عمیق وجود داره. خب همین انتصاباتی هم که انجام داده. پس ابزاری اینی که شما بخوای جنگ رو تهاجمی بکنی، یعنی بخوای انتحاری بزنی، هر چی که داری به وسط بیای، به نظرم الان امکانش وجود نداره. همه اینا رو بذارید کنار. آسمان رو شما ندارید، جمهوری اسلامی آسمون رو نداره. یعنی یک چیزیه که ایران تسلطی بر بالای سرش نداره و هر لحظه میتونه اتفاقی بیفته. برای همینه که میگم فکر میکنم اون ابزارش نداره. اتفاقا آمریکا هم داره تلاش میکنه که هرچه بیشتر و بیشتر و بیشتر کاری بکنه که این ضعف، این عمق، این همه اختلال بیشتر بشه تا بتونه راحت‌تر اون ضربه رو بهش بزنه. ممنونم از شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما. اجرای آزمایشی طرح عرضه بنزین با نرخ پالایشگاهی در کرمان فقط چند ساعت بعد از آغاز متوقف شده. بر اساس این طرح قرار بود مصرف تا سقف 150 لیتر در ماه با نرخ‌های فعلی عرضه بشه، اما بنزین بیش از این میزان لیتری 87200 تومان محاسب بشه. مقامات هدف این طرح رو کاهش قاچاق سوخت در مناطق جنوب شرقی اعلام کرده بودند. با این حال مدیر شرکت پخش فرآورده‌های نفتی کرمان میگه بعد از پیگیری استاندار و برای بررسی بیشتر اجرای طرح تا اطلاع ثانوی متوقف شده و عرضه بنزین با روال قبلی ادامه داره. معصومه طاهرخانی، تحلیلگر اقتصادی از لندن با ماست. خانم طاهرخانی، به نظرتون چرا چنین آزمایشی رو انجام دادن و چه شد که اینقدر سریع متوقفش کردن؟ به نظر نمیرسه که این آزمایش خیلی ناآگاهانه و صرفاً بر اساس ترس از احتمال شورش یا نارضایتی مردم بوده باشه. به نظرم یک پلن بسیار حساب شده است و این پلنی نیست که امروز شروع شده باشه. اگر شما برگردید به گذشته، از دی هم نه، از آذر 1404 شروع کنید که ما
نرخ سوم بنزین رو داشتیم. اون موقع دولت اومد صحبت از قیمت شناور برای بنزین سوپر وارداتی کرد. اونجا خیلی ها این زمزمه رو مطرح کردن که این یک محک بازار برای اینکه سایر نرخ‌های بنزین هم رشد کنن. خوردیم به دیماه و اصلاح یارانه ها اصطلاحاً اتفاق افتاد، اصلاحی که اسمیه که دولت روش میذاره، اون شوک بزرگ رو به اقتصاد داد و برنامه دولت این بود که بیاد و افزایش نرخ بنزین رو تا اسفند ماه انجام بده. اما موضوع جنگی که پیش اومد این مسئله رو تعویق انداخت. الان کجا وایسادیم؟ 5 ماه از سال گذشته، قبض‌های آب، برق، گازی که چه برای بخش خانگی داره صادر میشه و چه برای بخش صنعتی داره صحبت از حذف یارانه انرژی در اقتصاد میکنه. صحبتی که در مورد بنزین هم دولت مطرح کرده، این هم دوباره همون جنس محک بازار رو داره. شما اگر نگاه کنید این طرح در استانی پایلوت شده که بسیار استان آرومیه و دور از مرکز و مدیریت شاید بگیم اختشاشات یا مدیریتی که احتمالاً بخواد در نتیجه این شلوغی‌ها بخواد پیش بیاد، حتما اونجا براشون خیلی راحت‌تر هست. پس جنبندیش اینه که دولت الان تو نقطه‌ای وایساده که میخواد بیاد تمام آن چیزی که به اسم یارانه انرژی به مردم میداده رو حذف بکنه، قیمت‌ها رو به نرخ روز ازشون بگیره، ولی در کنارش هیچ جبرانی هم برای مردم انجام نمیده، نه در قالب حمایت از اقشار ضعیف، نه در قالب آزادسازی خودرو، نه در قالب توسعه ناوگان حمل و نقل عمومی، نه در قالب بهتر کردن جاده‌ها و نه هیچ چیز دیگه. و این آثار تورمی که داره به شدت بالاست و این استاپی که الان اتفاق افتاده، شما تردید نکنید که به زودی ما شاهد افزایش نرخ خواهیم بود. ممنونم از شما. معصومه طاهرخانی، تحلیلگر اقتصادی از لندن با ما. در آمریکا رسانه‌ها همچنان جزئیات بیشتری از تهدید امنیتی علیه دونالد ترامپ در بازگشت از سفر پیشینش به ترکیه رو فاش می‌کنند. ABC نیوز گزارش کرده نگرانی از حضور یک هسته ایرانی مجهز به موشک دوشپرتاب باعث شد پرواز رئیس جمهوری آمریکا به شکل مخفیانه تغییر کنه. واشنگتن پست هم نوشته اطلاعات اولیه درباره این تهدید از اسرائیل رسیده بود. به نوشته این روزنامه سازمان CIA ابتدا به اعتبار این اطلاعات اطمینان پایینی داشت، اما در نهایت مقامات آمریکایی تصمیم گرفتن ریسک نکنن و تدابیر امنیتی ویژه‌ای برای خروج ترامپ از ترکیه اتخاذ کردند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، هنوز هم که چند روز از این گزارش اولیه واشنگتن پست میگذره، شگفتی این داستان کم نشده که چه اقداماتی رو حاضر شدن آمریکایی‌ها انجام بدن در مقابل آنچه که خطر جمهوری اسلامی یافته بودن. همینطوره. دلیل این هم که این تنش کم نمیشه، این فضای رسانه، این خبرنگارایی هستن که اصلا ولکن ماجرا نیستن. اینها از اول هم دل پری داشتن از ترامپ، حالا که فهمیدن ترامپ به نوعی سر کارشون هم گذاشته، قرار هست این ماجرا رو همچنان ادامه بدن، دست بردار نیستن. اما نکته جدیدی که امروز ما در خبرها مرتبط با این موضوع داریم این هست که ما میدونستیم که این اتفاقات صورت گرفته، دلیلش مشخص نبود. امروز گزارش شدن میگن بله این کار اسرائیلی ها بوده. اسرائیلی ها به CIA اطلاع دادن که چه نشسته اید که جمهوری اسلامی قرار هست این هواپیمای ترامپ رو هدف قرار بده. میگه اسرائیلی CIA مشخصا میگه برآورد اطلاعاتشون حاکی از این بوده که خیلی جدی نیست این تهدید و این صحبتی که اسرائیلی ها مطرح میکنن. این رو به مقامات ارشد دولت ترامپ هم اطلاع دادن، گفتن با توجه به فضای امنیتی آنکارا و شرایط امنیتی چندان گزارش درستی به نظر نمیرسه و حتی به مقامات ترامپ گفتن احتمالاً اسرائیلی ها به دنبال این هستن که با این گزارش ها تصمیم گیری های ترامپ در خاورمیانه رو متاثر کنن. میگه مقامات نزدیک به ترامپ هم آگاه بودن، اما به خودشون گفتن دیگه حالا محض احتیاط بیایم این در واقع این برنامه رو ایجاد بکنیم و این شده که در نهایت ترامپی که از اول قرار بود با هواپیمای بوئینگ 747 قطری ها از ترکیه خارج بشه، گفت من میرم به یاد قدیم با ایرفورس وان خودم هواپیمای قدیمی خارج میشم و در نهایت با هواپیمای C-32 و با اسکورت F-16 ها از ترکیه خارج شده. اگرچه همچنان مقامات نظامی مشخصا سکرت سرویس ادعا میکنن که دور از انتظار هم نبوده. میگن اینها ما دیدیم شواهدی رو که در آنکارا افرادی بودن که با موشک‌های زمین به هوا، یعنی این امکان وجود داشت بر اساس برآوردهای سکرت سرویس و برای همین با توجه به سابقه‌ای که ترامپ داشته و تروری که همینجا در خاک آمریکا در پنسیلوانیا صورت گرفته، میگن دور از انتظار نبود و در واقع شرایط عقل ایجاب میکرد که این کار رو صورت بگیره. اما میدونیم ماجرا یک مقدار پیچیده شده به این جهت که مشخصا این خبرنگارهایی که بهشون گفته شده بوده که داخل هواپیما
هواپیمای ایرفورس وان بشینن. از اونها خواسته شده که پنجره‌های خودشون رو ببندن. گویا آقای ترامپ در ابتدا وارد هواپیما شده، وقتی که پنجره‌ها بسته شده از هواپیما خارج شده، وارد هواپیمای نظامی شده و اینقدر این صحنه سازی پیچیده و عجیب و هالیوودی بوده که اصلا رسانه‌ها، خبرنگارا هنوزم باورشون نمیشه. چنین دور خوردن اصطلاحاً. میگم بعدش دوباره ترامپ آوردن داخل ایرفورس وان و بعد دوباره پیادهش کردن برای اینکه خبرنگارها از ماجرا سر در نیارن و در نهایت اینها همگی وارد هواپیمای قطری ها شدن و به سمت آمریکا وارد شدن. کل این ماجرا و کل این تروری که میدونیم گفته میشه به دلیل حملات هدفمند احتمالی توسط جمهوری اسلامی هست، مربوط میشه به 16 تیر، یعنی تقریبا 1 ماه گذشته است. در ابتدای امر هم خبرنگارها میگفتن یک جای کار میلنگید، اما معلوم نبود که کجای کار مشکل داشته، به این جهت که ترامپ در همون بازه زمانی وقتی در ترکیه بود پستی منتشر کرد در شبکه اجتماعی خودش و گفت که ما تصمیم گرفتیم که هواپیمای خودمون رو عوض کنیم. 1-2 هفته موضوع سر این بود که چرا هواپیما عوض شد و حالا دلیلش مشخص شده. کار اسرائیلی ها بوده. ممنونم از تو. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. وزارت خارجه فرانسه در پاسخی اختصاصی به ایران اینترنشنال گفته جمهوری اسلامی باید به استفاده از مجازات اعدام به عنوان ابزاری برای سرکوب پایان بده. این موضع‌گیری در واکنش به اعتراض عباس عراقچی به بیانیه مشترک فرانسه و چند کشور دیگه درباره اعدام‌ها در ایران مطرح شده. پاریس همینطور از مقامات جمهوری اسلامی خواسته به جای سرکوب صدای مردم و خواسته‌های اونها رو برای تغییر بشنوند. جزئیات بیشتر از همکارم لیلی نیکفر. پاسخ وزارت خارجه فرانسه به ایران اینترنشنال در واقع بر همون موضع تاکید کرده که پاریس و 32 تا کشور دیگه و اتحادیه اروپا دیروز مطرح کرده بودن، اینکه استفاده از مجازات اعدام برای خاموش کردن مخالفان، ایجاد ترس در جامعه و مجازات افرادی که حقوق بنیادین خودشون رو دارن طلب میکنن و اعمال میکنن قابل توجیه نیست. این پاسخ بعد از اون مطرح شد که عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی فرانسه رو به ریاکاری در زمینه حقوق بشر متهم کرد. عراقچی گفتش که حمایت فرانسه از اسرائیل در جنگ غزه و همینطور در جریان درگیری با جمهوری اسلامی به گفته او باعث شده که پاریس جایگاه اخلاقی لازم برای انتقاد از جمهوری اسلامی توی زمینه حقوق بشر و حقوق بین الملل رو از دست بده. اما وزارت خارجه فرانسه در پاسخ به ما این انتقاد رو رد کرده و یک بار دیگه از مقام‌های جمهوری اسلامی خواسته که به استفاده از مجازات اعدام به عنوان یک ابزار برای سرکوب پایان بدن و همینطور تاکید کرده که مقام‌های جمهوری اسلامی باید به جای سرکوب صدای مردم ایران و خواسته های اونها رو برای تغییر بشنون و افرادی رو که خودسرانه بازداشت کردن رو هرچه سریعتر آزاد بکنن. ژان نوئل بارو وزیر خارجه فرانسه هم با یک لحن تند گفته که ماها بعد از سرکوب اعتراضات جمهوری اسلامی با افزایش اعدام ها همچنان به خونریزی ادامه میده و به این ترتیب میبینیم که این اختلاف بر سر در واقع اعدام ها تبدیل شده به یک تقابل مستقیم و علنی دیپلماتیک بین پاریس و تهران. لیلی نیکفر، بروکسل. جروسلم پست در اسرائیل در گزارشی به خطر اخراج یک شهروند ایرانی آمریکایی به نام رامین پارسا از این کشور پرداخته. به نوشته این روزنامه پارسا که شهروند آمریکاست، از 3 سال پیش در اسرائیل زندگی میکنه و همسر اسرائیلی و یک فرزند خردسال داره. وزارت کشور اسرائیل پیشتر درخواست شهروندی او رو به دلیل تولدش در ایران رد کرده و با وجود اینکه دادگاه خواهان بررسی دوباره پرونده شده، وزارت کشور بار دیگه با موندن او مخالفت کرده. پارسا حالا تا 2 هفته دیگه فرصت داره درخواست تجدید نظر نهاییش رو ارائه کنه وگرنه شاید از اسرائیل اخراج بشه. رامین پارسا نویسنده و فعال اجتماعی از اورشلیم به ما پیوسته. آقای پارسا، من اتفاقا ویدیو شما رو در همین شبکه‌های اجتماعی جروسلم پست دیدم و خب شگفت زده شدم تا اندازه‌ای برای که اونقدر ایرانیان مهاجر غیر یهودی به اسرائیل معمولاً نداریم. داستانتون رو تعریف کنید که چه شد اصلا سر از اسرائیل در آوردید. درود بر شما فرداد جان و خدمت ملت پاخواسته ایران درود میفرستم به همه شما. بله، من نزدیک 15 سال شهروند آمریکا در آمریکا زندگی میکردم و سال 2020 با همسرم آشنا شدم. ایشون متولد اسرائیل، یک اسرائیلیه که یهودیه و ما با هم آشنا شدیم و نحوه آشنایی ما اینطور بود که
ایشون یه ویدیو از ایران دید که مردم ایران، دانشجوها بر روی پرچم ایران راه نمی‌رفتن، پرچمی که جمهوری اسلامی جلوی دانشگاه‌ها گذاشته بود و این دانشجوها اونطور که دولت می‌خواست و رژیم می‌خواست که مردم روی این پرچم‌ها راه برن، راه نرفتن. و این باعث شد که وقتی همسر من این ویدیو رو دید و خیلی از اسرائیلی‌ها واقعاً یه طوری عاشق مردم ایران شدن که همه مردم ایران از اسرائیل متنفر نیستن. و اتفاقی که افتاد این بود که ما با هم آشنا شدیم و ایشون چون هنرمنده و می‌خواست یک نقاشی بکشه که در واقع مردم ایران اعلام بکنه که ما هم شما رو دوست داریم، شما دشمن ما نیستید، ما هم دشمن شما نیستیم. و ما با هم آشنا شدیم. این نقاشی شکل دو دسته که مثل قلب، در واقع یکی پرچم اسرائیل که پرچم شیر و خورشید. و این پرچمو که این نقاشی رو که ایشون منتشر کرد، من باهاش آشنا شدم و شروع کردم صحبت کردن و این عشق ما شروع شد. ما با هم ازدواج کردیم در همون سال 2020 و سال 2023 7 ماه قبل از 7 اکتبر ما اومدیم اسرائیل و اینجا ما تقاضای به عنوان زوج یک اسرائیلی تقاضای اقامت دادیم، اقامت دائم. و متاسفانه به خاطر اینکه ما متولد ایران هستیم، همونطور که متوجه هستید در تمام دنیا به خاطر جمهوری اسلامی مردم رو آزار میرسونن و میگن که چون شما یک کشوری هستین که متخاصم دولتی که این همه با اسرائیل دشمنی کرده در 47 سال و به خاطر این یک قانون در اسرائیل که کسانی که متولد کشورهای دشمن هستن نمیتونن در اسرائیل اقامت بگیرن و به خاطر ما به دادگاه رفتیم. دادگاه ولی شما با گذرنامه آمریکایی اقدام کردی، درسته؟ بله من به عنوان شهروند آمریکا و اقدام کردیم و خیلی هم دادگاه به نفع ما بود، قاضی بسیار به نفع ما بود و گفت که این شهروند آمریکاست، سابقه خوبی داره و حامی اسرائیل، همسرش اسرائیل، بچه‌هاش یهودیان و به خاطر این دادگاه کنسل کرد و حکم دیگری رو قرار بود صادر بکنن، تصمیم دیگری بگیرن. همون تصمیم دوباره گرفتن که ما باز میریم دادگاه، ولی ما دارم درست میشه. همه اینها این مشکلاتی است که جمهوری اسلامی برای مردم ایران به وجود آورده که هر جا ایرانی‌ها میرن اونها رو به عنوان دشمن یا تروریست میدونن، ولی مردم اسرائیل بسیار مردم خوبی هستن، مهربان، مردم ایران رو دوست دارن و من در صحبت‌های روزانه که باشون دارم بسیار عاشق مردم ایران هستم و من بهشون میگم اینجا به اسرائیل که مردم ایران با دولت ایران فرق میکنن. جمهوری اسلامی ایران نیست و ایران جمهوری اسلامی نیست و برای سربازها بعد از 7 اکتبر ما آشپزی میکردیم، کباب درست میکردیم، خوراک میبردیم و بهشون میگفتیم که ما ایرانیای واقعی هستیم، نه این جمهوری اسلامی که 47 سال داره آبروی ملت ایران رو برده، حیثیت ملت ایران رو برده و ایران واقعی مردم ایران هستن. اگر خدای نکرده پروندهتون به نتیجه نرسه، همچنان دولت متسرد این باشه که شما رو از اسرائیل خارج بکنه، برنامه‌تون چه است؟ آیا به آمریکا میرید؟ همسرتون گفتید اسرائیلی است، او چه کار میخواد بکنه؟ بله ما یک بچه داریم، 1 سال و نیم تقریبا و یک بچه در راه داریم. من چند روز پیش سفیر آمریکا تماس گرفت با هم، آقای مایک هاکابی و ایشون یکی از دوستان ما هستن در اسرائیل و نامه رو آماده کردم برای آقای نتانیاهو، برای نخست وزیر که بفرستن و ایشون این نامه رو فرستاده و ما منتظریم و همچنین در دادگاه هم ما تقاضای تجدید نظر دادیم و منتظریم که دادگاه هم بریم دادگاه چی میگه. اگر که برگردیم بله میریم آمریکا. پس پارتیتون کلفته. به امید خدا که ایران آزاد بشه برگردیم ایران و در تخت جمشید جشن بگیریم. ممنونم از شما. رامین پارسا، نویسنده و فعال اجتماعی از اورشلیم با ما. سپاسگزارم. فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران حکم 15 سال زندان برای یلدا معیری، عکاس خبری ایرانی رو به شدت محکوم کرده و خواستار لغو اتهامات علیه او شده. آنتونی بلانگر، دبیر کل این فدراسیون، میگه جمهوری اسلامی با افزایش مجازات منتقدان به سطح تازه‌ای از سرکوب رسیده و هدفش ساکت کردن روزنامه‌نگاران و مخالفانه. یلدا معیری گفته دادگاه انقلاب تهران او رو به صورت غیابی و در ارتباط با فعالیت‌های رسانه‌ای و مطالب منتشر شده در فضای آنلاین به 15 سال زندان محکوم کرده.
زمستان گذشته تنها چند روز پس از آنکه هزاران جوان در خیابان‌ها کشته شدند، نیروهای سپاه پاسداران به خانه‌ام یورش بردند و تلفن همراه، لپتاپ و تعدادی از وسایل الکترونیکی را ضبط کردند. یک ماه بعد به دلیل عکس‌هایی که در جریان جنگ 44 روزه گرفته بودم، بار دیگر به خانه‌ام یورش بردند، این بار بدون حکم قضایی. در این یورش همه چیز را با خود بردند، حتی دوربین‌هایی را که از دوران کودکی داشتم. من چندین بار مورد بازجویی قرار گرفتم و در نهایت پرونده‌ام به شعبه 33 دادسرای امنیت و سپس به شعبه 29 دادگاه انقلاب به ریاست قاضی مظلوم ارجاع شد. بدون حضورم و به صورت غیابی محاکمه و به 15 سال زندان محکوم شدم. با این حال هیچ یک از این احکام حتی برای لحظه‌ای باعث نشده که از مسیری که در پیش گرفتم دست بکشم. من همچنان به ثبت و نشان دادن واقعیت‌های جامعه و مردم ایران ادامه دادم. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، در مورد خود این پرونده ها و احکام سنگین ازتون میپرسم، ولی چیزی که در همین ویدئویی که خانم معیری در مصاحبه با رویترز گفت برای من جلب توجه میکنه اینه که علیرغم اینکه اینقدر جمهوری اسلامی از سرکوب، از احکام سنگین زندان گرفته تا اعدام داره استفاده میکنه، ولی یک شجاعت خیره کننده هم در ایران وجود داره، چه برای فعالان سیاسی و معترضان، چه برای روزنامه‌نگاران. الان شما ببینید خود این خانم معیری بدون حجاب آمده، انگلیسی داره با رویترز صحبت میکنه. این در واقع تقابل قدرت جامعه ایرانیان با حکومت اسلامی در ایران به نظرتون به کجا میره؟ چقدر جمهوری اسلامی میتونه مقابل این همه آدمی که به نظر میرسه شجاعانه ایستادن مقاومت کنه؟ آدم‌هایی مثل یلدا هستن و افراد بسیار زیادی که در خیابون‌ها آمدن ماه دی ماه و در دوره‌های مختلف اعتراضات ما دیدیم. در بین اعتراضات دیدیم که افراد چطوری خبرنگاران، روزنامه‌نگاران، فعالان سیاسی مدنی، مردم عادی چطور درگیر هستن، چقدر براشون مهم است آینده کشور و به هیچ عنوان کوتاه نمیان و این هستش که حکومت رو بسیاری معتقد هستن که ممکن هستش که بتونه که جنگ رو پشت سر بذاره، ولی اگر جنگ رو پشت سر بذاره در زمان صلح هم حتی نمیتونه که مطالبات مردمش رو پاسخ بده، نمیتونه مردم رو متوقف کنه. توجه داشته باشیم که مشکلی که با یلدا معیری دارن با این عکاسی که 20 سال وقایع ایران رو مستندسازی کرده و سال گذشته در ایالات متحده یک نمایشگاه عکاسی داشت در کالیفرنیا، مشکلشون این نیستش که مثلا خانم معیری طرفدار جنگ بوده مثلا در این دوره. اتفاقا یلدا معیری یکی از خبرنگارانی بودش که مخالف جنگ بود، ولی نمیخواست که یه بخشی از پروپاگاندای جمهوری اسلامی در خصوص مسئله جنگ باشه. ولی جمهوری اسلامی رو نمیپذیره که شما بخواید که به خاطر مسائل انسانی، اخلاقی، به خاطر هر باوری که داریم مثلا با مسئله جنگ مخالف باشین، ولی نخواین زیر پرچمش بیان، میخوان حتما شما رو زیر پرچم خودش بیاره و این چیزی هستش که حکومت رو عصبانی میکنه و این استقلالی که وجود داره و اینکه اجازه نمیده که از این مخالفت با جنگی که خودش کرده یا خیلی کسای دیگه کردن بخواد حکومت سوء استفاده کنه برای اهداف خودش. خب این مقامات سپاه پاسداران رو مشخص هستش که عصبانی کرده و اونها رو به اون سمت برده که یک حکم بسیار غیر منطقی به این فعال مطبوعاتی در واقع بدن. ولی با این ادامه فشار اقتصادی بین‌المللی و اعتراضات خیلی ملایمی که در داخل می‌بینیم، یعنی در واقع مقاومت مدنی به شکلی دیگه، چه در بین روزنامه‌نگاران چه به شکل در بین شهروندان عادی، چقدر به نظرتون جمهوری اسلامی پهنای باند مقاومت داره؟ گستردگی مقاومت در ایران بسیار بسیار بیشتر شده. مثلا 10 سال پیش 15 سال پیش یک گروه‌های معدودی بودن که با حکومت درگیر می‌شدن، در حوزه‌های مختلف استکاک داشتن، تنش داشتن، باعث دستگیری افراد می‌شد و بسیاری از مردم از کنار اتفاقات می‌گذشتن. مثلا 20 سال پیش که اتفاقاتی برای خود من افتاد یا کسان دیگه فضا محدودتر بود، یا 10 سال همینجوری عقب‌تر می‌بینیم که افراد کمتری درگیر بودن. ولی الان واقعا تعداد افرادی که خواستار تغییر هستن، خواستار یک تغییر
چرخش جدی در جامعه ایرانی هستن تعدادشون بسیار زیادتر شده، آگاهی مردم خیلی بیشتر شده نسبت به سالهای گذشته و میلی که به تغییر دارن بسیار بسیار بیشتر است. یعنی در واقع یلدا معیری یک کسی از همون میلیون‌ها نفری هستش که واقعا خب اون تغییر رو طلب میکنه. خب یلدا دوربین هم داره، این تغییرات رو ثبت میکنه، این میل رو ثبت میکنه، این آدما رو ثبت میکنه و بهانه‌ای که براش آوردن برای مثلا گرفتن عکس گرفتن دادن در اختیار شبکه‌ای گذاشتن به نظر من کاملا غیر منطقی، غیر حرفه‌ای و ساختگی هست و فقط نشون میده که حکومت چقدر نگران هست نسبت به جامعه‌ای که حرفش رو خیلی صریح میزنه. کسی مثل یلدا هم که شما اشاره کردیم میاد حکم 15 سالش رو میگیره، بعد با رویتر صحبت میکنه، با جای دیگه صحبت میکنه، میگه من از راهی که دارم میرم، کاری که دارم میکنم دست نمیکشم، بارها منو گرفتین، زندانی کردین، 3 سال زندانم کردین، بعد دیگه زمان زندگی آزادی 3 ماه دیگه زندانم کردین، بازم من از کارم دست نمیکشم. این حرفی که یلدا میزنه حرفی که نیست که فقط یلدا معیری بزنه، این حرفی که در داخل کشور کاملا یک چیز عمومی هستش و به نظر من وقتی میبینیم مثلا حکومت حسین طایب میکنه رئیس سازمان بسیج، مشخص هستش که داره یک آرایش جدید جنگی در برابر مردم خودش دوباره میگیره و میخواد که باز این مسئله سرکوب رو همچنان در بالاترین سطح خودش نگه داره. احکامی مثل 15 سال زندان به یک عکاس مطبوعاتی یک جوری هشدار دادن به بقیه هست، ولی میگم همونطور که در سالهای گذشته جواب نداده، جواب الان نخواهد داد و این حرفایی که خود یلدا میزنه و شجاعتی داره در بیان این صحبت‌ها و نادیده گرفتن این همه به هر حال تهدید و ارعابی که انجام میشه به نظر من فوق‌العاده است. شما اصلا تصورشو بکنید که کسی 3 سال در زندان بوده، چند ماه دیگه در سال 2022 زندان بوده، الان حکم 15 سال گرفت، تمام زندگیش میتونه که از خودش متأثر کنه، تمام زندگیشو عوض کنه، زندگی خودش و خانواده‌اش رو عوض بکنه، با کمال آرامش میگه من از کار خودم دست نمیکشم و کار خودم ادامه میدم و به نظر من همونطور که شما اشاره کردید این شجاعت، این بزرگی که وجود داره، این میل به تغییری که وجود داره، این اراده‌ای که وجود داره به نظر من تعیین کننده خواهد بود در ماه‌های آینده در ایران. در این سالهای بعد از انقلاب اسلامی خب خیلی تعداد زیادی از روزنامه‌نگاران به خاطر شرایط از ایران گریختن. خود شما هم زمانی در ایران فعالیت می‌کردید. شاید بشه گفت خوشبختانه بالاخره یک فضایی در بیرون از ایران وجود داره، کلی رسانه فارسی زبان وجود داره که این روزنامه‌نگاران جذب شدن، دارن به کارشون ادامه میدن. شاید بخشش به خاطر خصومتی که جمهوری اسلامی با مابقی جهان هم داره و بنابراین این اشتها وجود داره که رسانه‌های فارسی ایجاد بشه. اما میدونیم که هنوز هم در داخل ایران علیرغم همه اون فشارها روزنامه‌نگارانی هستن که با سختی بسیار غیر قابل مقایسه با کاری که ما داریم انجام میدیم دارن سعی میکنن که اطلاع رسانی بکنن. چقدر به نظرتون احکام این چنینی، فشارهای این چنینی میتونه این بدنه که همین الان هم به شدت نحیف شده رو نحیفتر بکنه یا فکر میکنید مقاومت روزنامه‌نگاران جلوی اون خواهد ایستاد؟ همونطور که شما گفتیم بدنه بسیار نحیف شده به خاطر که فشاری که وجود داشته مستمر بوده، مدام بوده، مداوم بوده و در بالاترین حد خودش بوده. در همین امسال فقط 16 تا روزنامه‌نگار دستگیر شدن، فقط خانم یلدا معیری نیستش و بحث احضارا وجود داره، تهدیدها وجود داره، گرفتن مجوز، بستن روزنامه‌ها و قطعا این بدنه بسیار نحیف است. ولی همونطور که شما اشاره کردین این مقاومتی که وجود داره، این میل به تغییری که وجود داره، این احساس مسئولیتی که وجود داره در میان همین بدنه خبرنگاری که وجود داره واقعا تحسین برانگیز هست. بسیاری از داستان‌هایی که گزارش‌هایی که ما می‌بینیم، بسیاری از اطلاعات آماری که خارج از یعنی در داخل کشور به هر حال وجود داره و سراسر جهان انتشار پیدا می‌کنه، اینا چیزایی هستش که بچه‌های خبرنگار داخلی، بسیاری از شهروندان داخلی هستن که به هر حال در موردش صحبت می‌کنن، داستان‌ها رو مطرح می‌کنن، گزارش‌ها رو میگن و ما در موردش خبر داریم. و اگر اونا نباشن واقعا اساساً چشم ما نسبت به جامعه ایران یه قسمتی بسته خواهد بود و از اون دینامیکایی که وجود داره، اون تحولاتی که میفته اونجا کمتر خبردار خواهیم شد. خیلی خیلی ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان با ما. خب قبل از پایان برنامه فرصتی داریم به کلمبیا بریم. تصاویر زنده داریم از پریریا در کلمبیا. همطور که می‌بینید نیروهای امدادی دارن تلاش میکنند که کسانی که همچنان زیر آوار باقی موندن و شانس زنده موندنشون با گذشت ساعت بیشتر خیلی کمتر هم میشه رو نجات بدن. عملیات جستجو برای پیدا کردن بازماندگان ادامه داره. زلزله به بزرگی 7.4 روز دوشنبه بود که غرب این کشور رو به شدت لرزوند و طبق تازه ترین آمار
تا امروز دست کم 273 نفر کشته شدن، بیش از 3800 نفر هم زخمی شدن. زن نمیره که تعداد کشته ها خیلی بیشتر از اینها هم بشه. بعد اشاره بکنم که با گذشت بیش از 3 روز از زلزله، شناسایی بازماندگان و پیدا کردن اونها کمتر شده، اما همونطور که در این تصویر هم می‌بینید عملیات نجات همچنان ادامه داره و در برخی نقاط امدادگران میگن نشانه‌هایی از حیات زیر آوار دریافت کردن. دولت کلمبیا هم وضعیت اضطراری اقتصادی اعلام کرده تا منابع بیشتری برای امدادرسانی و بازسازی مناطق آسیب دیده اختصاص بده. تصاویر بسیار تکان دهنده ای از کلمبیا در روزهای گذشته در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که مطمئنم تعدادی از اونها رو دیدید. برنامه رو همینجا به پایان میبریم. ممنونم از همراهیتون.